سلام دمدامیای من. دیشب یه دونه ویدیو نشونتون دادم که توش اسلایم شبتاب رو با هم دیدیم چجوری بودن. حالا امشب میخوام یه چیزای دیگه بهتون نشون بدم برام خوشتون بیاد. با من بریم. این همون اسلایمی که دیشب بهتون نشون دادمه، ولی یه فرقی هستش که اینا رو میبینین، اینا شکل چشمه، اینا شبتابای کوچولوان که کلا شکل شبتاب خیلی کوچولوان و مثل اسکرانچی میشه باشون اسمه که مثلا بریزیمشون تو همون اسلایما مزه میشن. هم این که به تنهایی خیلی خوشگلن. حالا نگران میسرمش نور. بعدش دیگه بذارین یه چیز دیگه هم مثلا امشب میخوام بهتون نشون بدم. اینم یه دونه شبتاب کوچولوه که نور نداره هنوز زیاد. این هم یه پانداه که شبتابه همطوری که میبینین. بعدش دیگه این هم باز یه شبتاب کوچولو دیگه. این هم یه دونه پانداه جوجه. این یکی جوجه زیاد نور نداره بیچاره. اینم یه دونه پاندا که خانه هم داره. اینم یه دونه پاندا دیگه. یک دقیقه دیگه بیشتر وقت ندارم، وقت ویدیو شورت داره تموم میشه. میخوام که اینا رو بیارم جلوی نور ببینیم و سریع فقط برم این انگشتر شبتابه رو بیارم بهتون نشون بدم. نه انگشتر شبتابه، این الان نور آبیش از شبتاب بودنشه.